السلام علیکم. خسته نباشین، مانده نباشین. به این گزارش ویژه ما خوش آمدیم. یک موضوع را در اول گزارش باید با شما شریک بسازم. در وطن عزیز ما افغانستان، باز بخصوص مردمای نازنین گل ما که بیرون از افغانستان هم زندگی میکنن، البته یک تعداد را میگم، ما همیشه یعنی کلگی را خوب گفته نمیتونیم، کلگی را بد گفته نمیتونیم. یک مشکل وقت خلق میشه، یک مشکل پیدا میشه، ما با اون مشکل باید راه حل پیدا بکنیم. چرا ما همین مشکلات را در زندگی خود دامن میزنیم؟ چرا بالای از او یک کم دگامی یا سنگ و زغال مندازیم یا چوب مندازیم یا یک آتش دیگر هم نظیرش در میدیم؟ بیشتر که از این بچه قصه کردم، گفتم همین ما بجای از اینکه خوب شده بریم یک رقم گمش کنم خراب ایش در زبانم نمیه، بعد در زبانم نمیه که بگویم چه زمانی یعنی باشه که ما با مشکل راه حل پیدا بکنیم. به هر صورت من نمیفهم که باز من ملامت نشم، خواهی نمی گپا می باشه که باز ما با شما او را شریک می سازم. به هر صورت بیایم که از این گپا تیر شویم، باز کدام گپ دیگه در پای ما نشه. تصویرها را هم دیدین، ما به یک منطقه بسیار تاریخی مرکز افغانستان کابل هستم، به جایی که شما همگی شاید این منطقه را دیده باشین، شاید بعضی هایتان ندیده باشین. ای که کجا هستی را بعداً میگم و تشکری میکنم از مجید جان که در کشور جرمنی زندگی میکنن. اونا گلم کرده بودن و حتی در یک پست فیسبوک هم یک کامنت داده بودن، گفته بودن خیر است از ما غریبا هم یک یاد بکنیم. به هر صورت این از اونا هم یاد کردیم. قلباً از تمامتان تشکری میکنیم که همیشه گزارش های ما را تماشا میکنیم. ما گفتم به یک جای بسیار تاریخی آمدیم. ما پل سرخ داریم، پل حسن خان داریم، پل آرتل داریم، پل لرزانک داریم، پل محمود خان داریم، پل باغ عمومی داریم و اینمی پل محمود خان هم داریم که شما تصویرها هم در اول گزارش شاید دیده باشید. پل محمود خان یکی از پل‌های خیلی قدیمی و تاریخی در افغانستان است، بخصوص در این مرکز دیگه. بیاییم که خیلی تغییرات آمده در اینجا. این تغییرات را امروز بر شما به تصویر بکشیم. یک قسمت حوزه دوم امنیتی در اینجا است، مسجد عیدگاه در اون قسمت است و قطعه تشریفات یاد جشن‌ها بخیر که در این قسمت سخنرانی ها می شد، رؤسا می آمدن، شخصیت های بلندپایه حکومتی در جشن‌ها در اینجا تشریف می آوردن. اما یک حادثه که چندین سال پیش شد، بعد از او دیگه باز تا امروز رنگ و جشن‌ها را ندیدیم. از اینمی سرک که رفته به طرف مکرویان کونه و یک شرک هم در اونجا است. ای که چه تغییرات دیگه در اینجا آمده. یک گلاسک چای سبز پرتین کتمه باشی. بیاییم که گزارش یک چشک بزنیم، پس از او هم از اینجا بسم الله گفته گزارش خدا شروع میکنیم. صاحب اولی میگه کالایت در کوچه میندازم. صبح می چه شیر خوردیم که کدو و گوشت. کاکا هم خوب سر صدا میکنه. والا چطور کنیم؟ خود تو را دید یا ماشق خودت از جانم. اگه نتونستیم مای بریت بخریم اشترنگش خو میتونیم خریده. نگه همت کنه آدم کار کنه، خدا مهربان است. کدامش نان زیاد داره؟ مستری باشی، پرزفروش باشی، چه رقم؟ دریور باشی. میشه. شکر نعمتت افزون کنه، کفر نعمت ز کفت بیرون کنه. او به در حال پردون دریشی مرا چرا مثال میتونی؟ خبر این دور. خدا کنه چشک مزه تان داده باشه اینال شروع گزارش ما. این بیادر ما بیشتر طرف کمره یک بای بای کت متوجه شدی؟
باز ما گفتم دیگه که یقدر علاقه داره یک دقیقه باید که قصه کنیم. صحیح است. صحیح است. این حال خود همت یک پخته معرفی کو. ما باشنده شمالی هستیم، مربوط ولایت کابل، رسوالی سرای خوجا. او به شک تزولا سرای خوجه استی؟ بله ها. او جه نمی خیشه های مادرمشان زیاد است. صحیح است. چقدر خوب مردم هستن. خوب مردم هستن. بله. بسیار مردم قدری هستن. مردم عزتی هستن. عزتی میوان نواز. میمون نواز هستن. بله ها. و یک چیز دیگه که دمی چای صبح چی میگن؟ سیراو میگن؟ سیرا و مرچه و چیزا دیگه. نکو دیگه نل ماراو نکو. رومی و مرچ مخلوقش میکنن میخورن بسیار کیف میکنن. عروس و بانا. این واده سال نه وقت انگور دیگه. وقت انگور؟ وقت دیگه لذتش بسیار. گمش که چه وقت بریم ما و تو؟ هر وقت که تقاضا داریم میریم. قربانت. نامت هم اگم نگفتی؟ نام ما دیگه شامامو. شامامو؟ بله ها. شامامو جان دیگه از سرای خوجه میاد در کابل قروت سودا میکنه؟ بله ها. کاربار قروت هم میکنی؟ خوب ها. خب چیز باز پیداگیرت میاد؟ شکر است همین روز چالانی هست دیگه. یک مصروفی هست. بشک. بسیار به می تصویر یا علاقه داشتی؟ دیدم. بله ها دیگه ما هم گفتیم باش که یکم گفتنی هایی که داشتیم بگویم. گفتنی هایتان بگو. این حالا همی اول همی گفتنی تا بگو برو. این ما دیگه سوال میکنم. از چی بارو بگویم وقتی؟ این حالا ما سوال میکنم خیلی سایز. در اینجا کدام وقت دیدگاه آمده بودی دی پل محمود خان جشن‌ها چیزی یادت میاد؟ بله ها از دورهای سابق جشن‌ها یادم میامد که همی طبقه کلان خیلا میامدن که در تالار میششتن و چیزایی که به حساب همی آثار افغانستان بود به حساب همی مهمات سلام و نمت چیزا رسم گذشت و این مردمات با دیدار از این چیزایی که میششتن و از اون مسیر میامدیسی میرن رجه نظامی میکنن؟ رجه نظامی با صحیح. آخه آمدی دیگه اون اشتراک کدام دوره بود؟ این دوره دیگه تاریخش باید هم دست این دوره سابق حکومت ربانی. خب او زمان آمده بود. بله. چند ساله بودی؟ او وقت شاید 18 مترا بود. چه خوب وقتی بود؟ این خندت گرفت. وقت جوش جوانی. بله ها بود. خب مگم شرایط با خودشان خوب بود با مردم نه. خوش شدم از دیدنت. به سرای خوجه سلام مرا برسانید. از طریق کامرام هم تو خاص برشان سلام میرسانم. همچنان سلام. قربان محبتت. برو دیگه قروت سودا کو یک چیز میز شود. تشکر. خوش شدم از صحبت. قربانت شم. با عزت باشی. با مان خدا. با مان خدا. خب یکم وقت مرا نمیگه او بدر من خیلی میارم نمو میبینم ای که نواز یا سابقه است ما باید از صاحبش پرسان بکنم. سلام برسه خیرتیست؟ جور هستی؟ جانک جور هستی؟ شکر الحمدلله. خیر ببخشی خیر ببینی که چیزای خوبه مشنه زنده باشی برادر. ما که پیش بیا که من خونه خوردم که تام دفته و بیایی دگام پیش بیا ذره یک کم دگام پیش بیا این حالا صحیح خب کم این پایین این ما تو که تو باز بلند معلوم میشی ما بیاز مرا میگن که قدت بلند هم نیست هیچ پروا نداره. بابا در من اینجا نو میبینم. نه ما یه 10 سال میشه که هستیم. ما 10 سال ندیدیم. نه دیگه چی برای تو 10 سال میشه میگه ما تو کدام جنجال با ما جور نکنی. خدا نکنه. نه 10 سال میشه میگه ما کلم از بسیار سابق صرافی میکنیم. صرافی؟ نه جان صرافی. اونو هم از جمع خود. وی برای یک بچه که ما از مکتب که رخصت میشه از کوچا که بیادم یه تلفریشی کن. خوب میکنی خیر ببینی مقصد کمی یک چهارپای طرف غنیمت پیدا شه ولی چیز زمستان چیز خرج نه والا مگم من از دور که دکانکای خوردم میبینم میگم خدا نیا آیا پیسه دگیر از یا میایه نمیایه خدا مهربان است خدا مهربان ان شاء الله نه دای جانک خوردش نری میشه شکر است پیسه میاره خدا مهربان پیسه قط خونان میبره شکر است مهربان خیر ببینی زیاد تشکر خوش شدم مزاحم نمیشه قربان
همی یک چیز دیگه است. یک وقت همی صرافی رو دیدم، پیش همی صرافا که میرفتی باز از همی دور صدا میکرد که بیادر تصویر ما را نگیری. او یک زمان بود که همی بیچاره هیچ گشتن نمیتونستن، تا یک جای هم که میرفتن با ترس و لرز میرفتن. حال همون موجه یک تاش چرت میزنه، من یک بله و نخیر بکنم که تیش صحتت خوب است؟ جانک جور است؟ بخیر هستی؟ خیرتی است. خیر است. مگر یک چیز است که حال این سیستم های رقم پت است، شیشه نیست. سابق پیسا را تو در چی میماندن؟ فرق از او وقت تا بالا دمی است یا کدام گپ دیگه ولی خب پیسا را کس دی نمیمونه، پیسا را مردم در جیب میمونه. ایرا متزده که به خاطر مردم بفهمه صرافی است. این حالا باز او خوب نبود مگم که دم پشت شیشه میماندن؟ نه از پشت شالی بهتر است، گالی تو خوب است، راحت است برای ما. تو خوب است. پیسا در جیب ما است. معلوم نیست که چقدر داری؟ از این خاطر پیسه خو نیست، خو مقصد روز چلانی است، روز میچلانه. پیسه نباشه با صرافی نمیشه. نه صرافی نیست، سال یک روز 200-300 دلار می فقط روز خودم میچلانیم، دیگه چیز نیست والا. خب مقصد روز میچله کرد. شکر خداوند راضی شود. ترس و لرز هیچ نیست. نه الحمدلله هیچ گپی هم نیست. بیخی فضل خدا. توی که میری در ختم که میری دل جمع میری. بیخی هم راحت ان شاء الله، هیچ مشکلی هم نیست، بیخی راحت. مگر خوش میشم به خاطر از اینکه مردم آرام باشه، آرام کار کنه. یعنی خوشی ما و مردم ما دیگه خب اینم یکی است. خداوند شما را هم خوش داشته باشه، ما هم خوش میشیم، آرام باشی. این حال بگو دلار چند شده؟ دلار هم 73 و 60 پیسه است. اینا بلند شده؟ بلند شده بله. 69 روپیه بود. آینده 75 هم رسیده بود، 76 پس پایین آمده زره. یک دفعه یک زور میشه یک دفعه کم زور. تا بالا میشه. هیچ حساب از این نیافت. والا دیگه خداوند رحم خدا کنه دیگه. بالا بگم از بالا خراب است دیگه سیستم، خداوند رحم خدا کنه. امو لالای سراب ما پیشتر قصه کرد، میگم ما تلویزیون خریدیم حال به خاطر کرکت، حالا خراب برآمده مجبوری رم پس ببرم باز دیگه بگیرم. اگه با ما چیزی کار است صدا کو پس نمیگیره که سرش واسطه کنی؟ میگیره؟ خب قربانتان. بوتارا یک برسک اما تو سرسری گرفتیم، هرچند عمرشم خلاص است. خب خیر باشه انشالله دیگه خاط خریدیم. کاکای موی سفید ما حتی دستکایش میلرزه، مگر دمی هوای خنک در اینمی وقت سال اینمی ششته دیگه به دربار خدا یک چارپای طرف یک آدم بیایه و یک بوتش رنگ کنه، یک برس کنه که یک چارپا پیدا شود. یعنی واقعا زندگی در هر حالتش سخت است، پول پیدا کردن بخی سخت است. به خاطر اینمی بخشا را من اضافه میکنم در گزارش که بعضی کسایی که بسیار تنبل هستند، بعضی کسایی که یک ذره گفته همون مردم ها 11 بجه از خواب میخیزن و باز یگان گپای دیگه میزنن به خانه و اینی مسائل ها. ولی آفرین به کسایی که تا وقتی که از پای نفتیده کار میکنن، با شامت هستن و با غیرت هستن. کاکایم خوب است؟ شکر صاحب شما خوب است. جانک جور است؟ شکر انجینیر صاحب شما جور هستین؟ نام تا برام بگو. نام صاحب گل افغان ولد فقیر سخی، ساکن شهرک زورآباد، خانه کرایی. اینا پیش دی که من سوال کنم دیگه اینم دلشان پر است. خانم کرایی. خانم کرایی صاحب 5 ماه کرا مانده. صاحب اولی میگه کالایت در کوچه میندازم. این صاحب 3 سال میشه تقاعد ما امارات اسلامی نمیده. من صاحب دلیور بودم اداره امور. این حال صاحب تقاعد ما رو نمیده. این صبح تا شام صاحب 60 روپیه یا 70 روپیه یا زیاد 100 روپیه. این در چوک میگردیم از اینکه نان یخ باسی نباشه. یک دختره که ما بیادر یک بیوه از 3-4 تا یتیمش پیشیم است. دیگه با اینمو تدارک از اینمو یک روز میگه آقا یک نان روغنی گرم دما بیار. بعد دختره پیسه نیست که بخرم نان روغنی.
اون نون صاحب نمیام میکنیم در دسترخوان میپیچونیم برشان میدیم. سخت است. باز بار از اونا هم سرشانای خودت است. بله صاحب بله. بچهای جوان چه خبر؟ بچه ها صاحب یکیش موشی هست صاحب دادان سیات تفل. همین کار میکنه زندار جدا. یکی دیگه در سرک سزی و زیرک برخان و هم جدا است. جدا که هستن باز خبرت نمیگیره. میگیرن جدا هستن صاحب و هم کسب موچیگری کسب مظلومیت میکنن صاحب. زندار هستن چوچدار هستن. و هم خانه‌های کرایی هستن صاحب. مشکلات هست. هیچ باز خبرت نمیگیره. میگیرن صاحب روزای جمعه میاین خانه میشون پریشان. میمان میان یا باز صاحب خانه؟ میمون میان صاحب باز خودشون خرج خودشون میارن صاحب. من گفتم که زنگ میزنه که یک چیز پخته که باز بیاد. نه صاحب میبوده که روزگار خراب است. روزگار فقیریت. خیر باشه جور میشه بخیر کل چیز تقاطی ها رو هم نداد ها؟ نداره صاحب این 3 سال میشه. این همی روز 100 روپه که میگی جا کار کنم من حیران هستم که 100 روپه را تو به چی میرسانی ها؟ به روغن، به بوره، به نان، به خو این کتکتایش خصوص به روزمره هم نمیشه صاحب. یک نون خشک میشه و چای تاق میکنه. چند سال همی کار میکنی بعد از اینکه حکومت تغییر کرد باز از اداره امور برآمدی؟ نه صاحب. زمان اشرف غنی ما را تقاعد داد. باز تقاعدی های تا نمیداد؟ تقاعدی ها را میداد صاحب. سال 75,000 از این ماه جوزا دیگه ماه جوزا. اونم هر چیز میشد. یگان کو خور و غریب در همسایه کمک هم میکنیم صاحب. خیش قوم. باز تغییرات که آمد دیگه بند شد. تغییرات که آمد صاحب تا هم رسانی بند شد دیگه. این 3 سال میشه که اداره ما یک چیز بگویم اینم اینجا دمی کامرا میگم کاکایم نامش هم گفت در ویدیو فقط دینیم این نفش سرک پل محمود خان است. هر وقت که شما اگر خواستین کمکش بکنین مستقیم دینمی آدرس بیاین دینم اینجا کمکش بکنین. اینا باز یگان تا کاکا که میگن نیشنگ تان نشان بتین اینم اینجا بیاین یا اگه اینجا نیستین دیگه جای هستین فامیلایتان روان کنین که کاکایم کمک شود. از من اینم قمیش سلامت باشین انجینر صاحب. موفق باشین. آرام باشین صاحب. وقت خوش صاحب. با امان خدا بیاین که بریم. ما هم یگان وقت کمی یگان می سفید میبینیم که مشکلاتش زیاد است اما مود ما معاف میشه. خب باز من کوشش میکنم که زیادتر او را یک کمک انگیزه بتیم که اگر زیاد نتونستیم که باز خدای ناخواسته زیادتر وضعیتش ناخوب نشه. نه دیگه نمی کار و بار مستری که بیادر پیشش آمده این تو بشکه بیادر دوله تشت رنج پلاس. السلام علیکم افیش جان خوب استی خیر خیر جان کی جور خیر داری بخیر چرا در برنامه میبینیم بیادر خوب صحیح خوب پخته دیگه ما بیننده هستیم بیادر دیگه خودت خوب استی اولاد خوب است بخیر باشی خودت چطور استی اولادا فامیلا کلگی شکر الحمدلله خوب است خودت خوب استی قربان سرت همکارا خوب است کلگیش کلگیش خوب است بخیر باشی دیگه چه شما شکر خیر خیریت است که تو سر حال گپ میزنی صبح چه خوردی؟ صبح دیگه چی بگیم اعتراض بگیم یا دروغ بگیم ما کتما دروغ خوش صبح می چه شیر خوردیم که کدو و گوشت چی؟ کدوگک؟ در گوشت انداخته بودیمش خوب سرخش کردیم خوردیم کدوگک کدو گوشت مکس باز دیگه چای شیر خوردیم چای شیر خوردی؟ باز دیگه باز آمدیم بر کاره که خود دیگه بر وظیفه خود آمدیم آمده دیگه که خوب ما تو جذبش کنه بخیر باشی اگه خوام کنی اون دم تو میمونه دم ایدیاله نه میمونه شکر است که است میایم دیگه همکاری میکنی بخیر باش دیگه چطور هستیم والا اینم تو دم غلیمت دیگه اینمی هر جای کابل اینم کمره و مایک میگیریم میریم چکر زده که اینم بچه حال دیگه چیز گفته بودم که اینمی جوان خوش اخلاق خوش روی و دیگه چیز نمیگم بخیر باشی برنامه تمام میبینیم بسیار خوش میشیم ولی اولادکای ما خوش میشه خودم هم خوش میشیم که خوب است شهر کابل میگردی میبینی ساحه ما نشان میدی کما که میفهمیم مگه نام بفهمیم خود فهمیده میکنیم از برک خوب گپا میزنی خانه کابل است یا بیرون است سلام علیکم حاجی صاحب خوب استی خیر خیر مشتری بود کابل میباشی یا جلال آباد کابل میباشم ارزان قیمت خانه ارزان قیمت مستریستی یا یک رقمش هست که آل خراب میکنه
بس اگر مستری نباشه مردم بر من نمی آمد. مستری استم که مردم بر من می آید. سوال به خاطر میکنم که راست گپ خون راست گپ زد مون درا تیر بوده که سلام خود زد گفت خوب است اگه استاد بعد جان. میبینم تو سلام نمیگم نمی بی خیانت بس ثبوت دیدی بس ثبوت دیدی اون دیگه خود دیگه دیدی دیگه. این موتر چی کرده این موتر مبلنش تبدیل کردیم میسنگ میکرد کما که جوړش کردیم. ولی موتر خو این مدل از این چند لسی معدل زی 90 90 حالا 90 2020 یک 40 سال شد دیگه بسیار دیگه سایکویش چه وقت اینگاز دیگه 40 چیز کم 40 سال میشه دیگه از این موتر. 40 سال شده هنوز هم ماشینا از یا ماشینا هم اولش از یا تبدیل ماشین تبدیلش است که از نو مدل ماشینا رو بالاش میکنیم. ما دیگه ماشین من از دیگه ماشینا از دیگه موتر نو مدل بالا میکنیم دیگه برش. بیخی میگن تیل هم بوی میکنه دیگه تیل کسی تیل بوی میکنه کسی گازی میکنه از بیخی از تیل هم کرده بیخی از بوی موسوم از بوی موسوم بر غریب کاراسی. بیشک باز دمی پیش مستری که میایم چیز گرد ورد از نیم برنج پلاس پیش هر چی هر سافتیده به هر یکی کت کالای شخصی میره یکی کت هیچ همین در وطن ما همین سیستم اینه می مردم هیچ چیزا معلوم نشد. خو حساب بخیر معلوم میشه که مطابق واسه خود یک دکان جوړ میکنه غرفگک جوړ میکنه. سابق دکان ما بودی تو نک نبود. حالا بر بی راجی هستیم به میام شکر میکشیم که غرفگک خود 1000 بار شکر میکشیم. اولاد حلال پیدا میکنیم نان و شکار میدیم پس میریم میایم بخیر. شدم از دیدن قربان سرت شوم. چقدر خوب سرحال گپ میزنید. چقدر یک آدم با اجتماعی هستی. خودت هستی. چقدر یک آدم با اخلاق هستی. بخیر باشی خودت خوب هستی بیادر که یک چای سرت میخورانیم چاش باش امرای ما خیر ببینیم. بخیر باشی با عزت باشی. بخیر عزت باشی. بیایم که ما شما بریم دیگه با مان خدا. خداحافظ. حالا سوال نکردم دیگه تو از این موتر چند میگیری من تا پخته مستری بود. از همون مستریایی که گفانه عین بر ما سلام میتن. این دیواره که شما میبینین ما باید در پیاده رو برم بیا این در پیاده رو. این دیواره که شما میبینین اینجا قبلا دیگه دکانا بود. این که چی بود براتان میگم شما تصویر ببینین که من پیش برم که فعلا این دیوار مربوط به کجا میشه. یکی از تغییرات کلانم این منطقه در امی گزارش ما همینجاست که سرش صحبت میکنیم. یک زمانی که به این منطقه پل محمود خان می آمدی از امو قسمت گذشته از اون بلند منزله که در تصویر معلوم میشه تا به ختم این دیوار که سرک طرف برج ساعت و پل محمود خان پل اصلی که اونجا است سرک رفته تا از اون قسمت تا همینجا دکانا بود. دکانای بیتری فروشی بود. دکانای امی مستری خانه ها بود یا ورکشاپ ها بود. بگویم هر کدام شک شما قبول دارید. یک میدانی بود. باز یک چند مدت بعد تخریب شدی دکانا رو برداشتن از اینجا. بعدش هم باز اینجا این دیواره که دیدم که نو آباد شده خواستم که تغییرم در این گزارش برای شما داشته باشم و فعلا هم من اینجا دروازه افغان پست میبینم. یعنی ای که اینجا را ساختن برای افغان پست و این دیوار هم فعلا همین محوطش مربوط افغان پست میشه. یک تغییر کلی پل محمود خانه که گفته بودین این همی تغییر است و در پهلوی از این خیلی دکانا رو از اینجا برداشته. ما میرم آستاست تا پیشتر و ببینیم که دیگه چه تغییر اینجا آمده. یک تغییر کلی دیگه اونجا یک ساختمان دیگه هم هست که اونم برای شما در تصویر نشان دادم. خاطره های زیاد از اینجا ما هم دارم، ممکن که شما همچنان داشته باشید. اینجا که بیایی دیگه یا مستری یا کسی که کار ماشین میکنه یا وایرینگ کار است، یعنی هر کس در کار مصروف است. ختم دیواره که به افغان پست دادن اینمی از اینمی قسمت به اون طرف دکانو هست. آجی هم فکر میکنم. آجی سلام علیک، اجازه از بیایم یا نه؟ نه آجی شوقی کام است. تو بیا نه، بیا که گوشت خنک میخوریم هفته و نیست.
جانک جور بخیر هستی صحت خوب است والا کوکم خوب سر صدا میکنه والا چطور کنیم خود تو را دید یا عاشق خودت از جانم سلامت خیرتی است ان شاء الله شکر فضل خدا بابا جان ما حاجی صاحب چند سال است میشناسیم یارا شاید از 20 سال شاید 20 سال 20 زیاد سال شد. بالاتر شود 20 سال زیاد شد من حاجی صاحب میشناسم که حاجی صاحب بازده کمره خود یک معرفی میکنه دیگه این حال خودشو کمره قربانت نوکر تاج میرویس نام داره یکی از دکاندارای ساحه پل محمود خان هستم که تقریبا یک 24 یا 25 سال بیشتر میشه که در این ساحه دکانداری میکنیم شاید کسبا و مسلکای ما تغییر و تبدیل شده باشه خب در خدمت مردم بودیم همیشه کوشش کردیم که خدمت بکنیم قربان جان حاجی صاحب والا ما همیشه خود میبینم میگم یک چهره هم تو نورانی و مقبول داری الله عزتت بکنه خودت چشمایت مقبول از جان ما این تو نه تو کدام علت وقت یادم است. نمیاد که تسبیح دستت نبوده باشه اینطور است که ما شما اسلام هستیم امت رسول خدا هستیم سنت رسول خدا پاکترین و زیباترین شیوه را به یک انسان تقدیم میکنه ما از این باید هیچ وقت منکر نشیم شاید از دوره متعلمید پایینتر بالاتر امیریش مردیده باشی امیریش هست امیر خورده است اما خوش هستم دایی خوش هستم به این که شاید در آخر اگر دیگه هیچ عمل نیک نداشته باشیم با می سنت خود الله قبول بکنه که ما از جمله امتی های رسول خدا هستیم نه اونمو شیوه را گرفتی که نه تاوال ماندی در قدر چپا شدن چپا شدن ها چپا شدن والله چپا شدن از یاد لالا این میدانی چقدر دوستای ما بودن از سابقه در اینجا 20 سال گفتی نه شاید نه دوره قبلی امارات این 24 25 سال شد لالا 24 25 این مارکت کاباد شد ما یه غرفای ما بود قبلا غرفای ما بود بازی مارکت در دوره اول امارات یا آباد شد دیگه از اونمون دوران تا به میجه هستیم تا به حال خدا نگاهی ما کرد از این بعد ملایفز ما بکنه قربانت دمیج چند دانه دکان اگر تو تخمینی بگویی سه بود دمی 24 سال که مثلا ورکشاپ بگوییم یا مستری خانه بگوییم این حال باز مستریا مستری وایرن کار بود و ماشین کارش هم میکرد از جمپنر بخشش جدا از هر بخشی که خب بخشای کار جداست مثلا بخش آینگری داریم فلزکاری مثال آینگر داریم آینگر خود موتر وایرن کار داریم مستری داریم مبلین تبدیلی است پرزه فروشی است قلفک سازی است کلی سازی است یعنی یا کلش بخشای کاری کل چیز بازگرد بخش دیکوریشن است تک بیتری فروشی این چیزاست اینجا دکان زیاد است لالا تنها در میدانی ما بیش از 200 غرفه و کسب کار داشتیم که از یه رفت دیگه این سرای است که ایمان مارکت ما به نام مارکت سرای الجهاد از اول بود و حالی هم است که 110 دکان هستیم ما و پالیشو بغل اون سرای حاجی صاحب جبار است دیگه پلیس سرای شفی میگن کسی ملکیت شاروالی است چون اون برادر خیلی وقت اون نام است با اون نام تای چیست سرای شاروالی است یعنی جای از جانم پل محمود خان ساحه یعنی کسب کارا و غریب کارا زیاد است اینجا زیاد خاص اینا لا سابق کی مونده کی نرفته والا سابق از دوستا بعضش هست بعضش نیست اگر خودش نیست شاید اولادایش بچه‌هایش برادرایش کارگرا هستن ان شاء الله تعالی چند دقیقه که آمده اینجا من خواهیم بلند منزل گفتم پیشتر بر بینندام گفتم من میرم کم پیشتر این بلند منزل قصه شب ما بگو و دیگه در اینجا چند تا دکان دیگه مانده حالا فعلا اینطور است این بلند منزل که میبینی خود جای ملکیت المپیک است سابق اگر متوجه شدی اول غرفه بود اینجا غرفه همی کسب کارا بود بازی غرفه ورداشته شد یک دیوار شد ساحه استادیوم شد بعد از باز در مرور زمان امر گرفت نمیادم اینم یک 4 منزل آبادی کرده که یک ردیف پیشوریشون حالا بیچاره فعال است دگاهشون غیر فعال است چون کاروبار و قدر یک ذره رونقش نیست دیگه کمک میخوایم از الله که بازم خداوند اما تو که جنگ و مشکلات دیگه ما را حل کرده این مشکلات ما را حل بسازه این افغان پست که قسمت آمده دکانایی که رفت وضو دیگه جای ندارن که کاروبار کنن چرا نه لالا کل سرگردان شدن لالا فیز کله والا تو کسایش است که از اون زمانی که ایج خطا خوردن بیکار است بعض کسایش است که مثلا در شاشه‌اید یا بگرامی یا دمی بخشای پشت سر چهار بغل یک کاروبار چی کردن دنبال کردن کسب کار است مردم اول فکر بکن خودت در این مسلک چقدر درس خوندی او هم که یک شاگرد مستری میشه یک زمان یک وقت در بر میگیره کتاب استادی میره دیگه اینا او نمیتونه که تغییر مسلک بده تغییر مکان میشه از یک جای به دیگه جای از یک جای به جای دیگه یعنی همون جایش مهمه جای چطور مهم نیست لالا تغییر مسلک مشکل است اگه این مکان نمی بود میشد ما تو باز معرفت پیدا میکردیم والله همین نمود پل محمود خان سر همین دکیروشنا هم مستریا از قربانت از حال نیک از بسیار وقت چرا که این محیط و این منطقه به می کارگرا و به می کسبگارا سازگار شده
مثل که یک انسان آرایش بطنی روحی خود داره، اینجا من یک آرایش است. مثلا یک آرایش یک مستری که جا باشه پرزه نباشه نمیشه، نه وایرین کار باشه نمیشه، آینگر باشه نمیشه، دیکروشن، بیتری فروش، اینا کلش کسایی هستند که با هم وصل هستند، مثل یک وجود هستند. یا و این مردم هم کلش در خدمت مردم است. قربان تفیز قند. خوش شدم. خوش شدیم. بسیار زیاد تشکر. قربانت بیادر. کامیاب و سلامت. من میگم ما بسیار سوالا داشتم، بسیار سوالای من دیگه پا این صاحب کلش حذف شد. الله اکبر. الله اکبر. قربانت جان جور باش حفیظ جان قند. خدا کنه که ما بتونیم از شما پذیرایی نیک بکنیم. ما در خدمت هستیم جانم. ان شاء الله تعالی اگر صدای ما را مسئولین دولت ما میشنوه از همه نگاه، چون مردم مجبور است یک ساحه کاری ما تنگ است، شاید یگان امورات کاری ما بیرون از اجرات خود ما شود، اما دولت است، دولت دامنش کلان است، میتونه که ما لطف بکنه، یک راهنمایی خوب، یک کار خوب که تا مردم بتونه یک زمینه کاری خوب بهتر پیدا بکنه. نمیشه کم مساعد شود. ما نمیتونیم یک دم به اروپا برسیم، چون وطن ما اروپایی نیست و ما نمیشیم اروپایی. اما تو مشکلات ما هست، ما با مشکلات خود باید بسازیم. دامن دولت که میگین، دولت من ایسه پدر ما هست، مقایسه نکنیم ولی از او کرده بهتر باشه. از او کرده بهتر باشه. ما باید کوشش بکنیم که با مرور زمان آهسته پیش بریم. یک دم نمیشه. اگر یک دم میشه دولت‌های قبلی خیلی زور زد نشد. خداوند یار توفیق بده رب العالمین همه ما و شما را که آبادی و کامیابی ما در چوکات دین و شریعت و اسلام باشه. قربان تفیز قند. رفتیم با ما خدا بریم خبرمی دیکوریشن ها رو هم بگیریم که چی گپ است. سال بغل اومد دیکوریشن ها دوستا هست که قربان بیادر. وقت رفتیم با ما سلامت. با ما خدا. کجا ازی خراب شده؟ ولی می جور کنه اشترینگ نورواچه. خب اشترینگ نو. حالا چرا اشترینگ کمپانی از این تبدیل میکنه؟ این خو علمدار می یعنی تکمیش که اسکرین یک جای باز یک جای یک ذره چی بیا تو فیشنی بیا. نه فیشنیم بیا به خاطر از امو که در درایوینگ باشی تکمی خود شکار کنه از اینجا بلند و پخش و هر چیز میشه. حالا یگام تو از شوق جور میکنه ولی بازی نیست ترنگا خب با این موترها نمیخی خب فرق میکنه. این از هایبرید است. این از کدام مدل موتر است؟ هایبرید. حالا تو در سراچه بند میکنی. باز مشکل خلق نمیکنه. نه مشکل. مقبولیش هم زیاد میشه. مقبولیش هم زیاد میشه، راحت هم میشه کارا. اگه نتونستیم هایبرید بخریم اشترینگش خب میتونیم خریدار. اشترینگش ارزان است. اشترینگش بیار در سراچه بند کن. خلاص. حالی موترهای دیگه هم میشه، در سوزاکی هم میشه. هر چیز میشه. چقدر مصرف میه با سرش؟ مصرف میه امو 1700 اشترینگ است. 600 روپیه کاس پاتیش میته. باز 100-200 روپیه وایرینگ کار میگیره نصب میکنه خلاص. خود وایرینگ کار هستی؟ وایرینگ کار صحیح هستی؟ یا نه صحیح؟ بلید همین برق گم شو اول کجا را چک کنیم؟ برق گم شو؟ این خوب 20 رقم چیز داره نی. خیلی خو یکی دو تایش خو بگو که یاد بگیریم. من پیوز داره و پیوزا داره که از پیوز نباشه از دیپکو باشه یا از انجل کنترل می باشه. باز اون فیوزایی که دو بانه تک بلند میکنی همونجا رو میگی؟ یا دیگه جای ما؟ زیرم از دایجم از دبانتم از بیرونم است. یعنی از این به طرف شه اگه بویا من نمیفهم من رفتم. خداحافظ. بسیار تشکر. اینا دیکوریشن ها را خبرشان بگیریم. خبر این بسپاک فروش ها را گفتم بگی همین اگام دیکریشن چی میفروشی؟ ما همیجا همین موترها را اگام خدمتش هم اندازیم یگام خط شما اگام سیت پوشایش بسته میکنیم میشه یک چیزا که دیگه خدا مهربان است روزگار لکه جمع است تشویش نداری تشویش بیخی شکر اینمی که پیدا میشه حلال پیدا میکنیم کلان شکر هزار بار اینا خبر تا گرفتیم زنده باشیم کامران ما در خدمت سلام به کسایی که میبینیم و به وطنان ما سلام میرسانم دیگه همت کنه آدم کار کنه خدا مهربان است
پیسه از آسمان نمیفته. نمافته تا خدا آدم تا که ندوی زحمت نکش. درست است. صحیح است. بیخی صحیح این است. خبر تا یک گرفتیم. چای مای قدیمه بخورین خوش میشم. حالا بخیر باشید. سلام بیادر. ساعت شما بخیر هستید؟ خیرت بخیر است. جور است. بیادر مقصد ما چیزا میترسیم. نه ترس. هیچ گپ نیست. خوب هستی؟ سلام ما کسی است خب؟ صحیح گپ. خوب هستی؟ خوب هستی بخیر. جانک جورا. جان جور. که کدام موتر حتما آورده باشی. نمیشه یک موتر آورده هستیم جور میکنه. چی خرابی کرده؟ مارندش خراب است. آران دو تلویزیون میدیدین ما گفتیم باش که یک تیره تر میبینیم. قربان محبت شوخی کنم امیارند موتر ما که یگان وقت کار نمیته یک دو دفعه جورش کرد پس خراب شد بازی بچه سر خود از ارسی میکنید میگو پشو کامن این موتر خیلی رقم نمیشه باید آران داشته باش. از ما موتورسیکل ما نداشت که میرفتیم بازش پلاک میدیدیم. خیلی ببینی ما گفتم برو دیگه خرابی نکرده باشه که زمستان است نه حالا 100 رقم موتر که در زمستان خراب شه و بازی دیگه خوشت نمیاد دم سر جلو. نه جور است دیگه جور است میگه استاد دیگه ما گزارشای ما رو تماشا میکنی. خب صحیح هر وقت در نظام است. آدم باز ای کسایی که نظامی از خانه بسیار دیر باد میره نه؟ دیر باد میره. دیر خودت زود میری. نه والا ما میریم ما یک دفعه. در کدام ولایت از خانه یا نه در کابل از دیساب در دیسابس که تو در یک ماه میری او بدر خب ولایت باشه بود. اون از دیگه اگر ما وقت تیز برم دیگه ما میگم ما میریم. قربان محبت. بسیار تشکر. خوش شدم دیدم. خیلی با عزت باش. بسیار تشکر. او بدر حالا مردم در بی پیسگی دیکوریشن میکنه یا نمیکنه؟ نظر جیب خود ایده. نظر جیب. سلام. خوب است. پالوان جان گل. چال داری؟ یا آدم شیر بخیر. پارسال زمستان بود. ما شد. ماشاءالله. پارسال زمستان. پارسال زمستان بود. پارسال زمستان بود. خوب است. پارسال زمستان اینو میگه یک شیر خوردیم که تا این میالم از ایش گم نشده است. نوش جانتان. بخیرتی. سرتان خوب. اونجا کلگی میبینیم ما سلام کلام پیغام هر چی که داری بگو. بینندگان عزیز با خودتان با همکارای عزیزتان روز خوش آرزو میکنم. پالوان جان نامت یادم رفت. پهلوان پرویز پهلوان پرویز. و همچنان دکان ما به نام پهلوان قاری دیکروشن است. مصمم به می پهلوان قاری دیکروشن. پیسه اعلانش هم میگیرم. ما در خدمت قربانتان. شوخی میکنم. شما هم دیگه فکر میکنم از هم دوره حاجی صاحبشان است. انشالله که شاید یک 27 یا 28 یا 30 سال میشه که دمی پل محمود خان و سرای بی بی و سرای الجهاد زندگی میکنیم. دیگه هزارها بار شکر قدامی تاریخی بین این پرزجات فروشا و دیکروشن فروشا الحمدلله شکر داریم. بخشای لیدرشپ داره. چیز داره؟ هزارها بار شکر. خب دمی خود دکان فعلا چی داری؟ اشترنگار خب ما میبینیم که نام خدا تو نو است که اشترنگ چی است؟ ذره پاکاری کردیم، سترکاری کردیم یا کلش جنسای چینایی نیست، جنسای ژاپنی است. از ترخم میریم و از میش. حالا خب این دا آوردنشان در این وقت نسبت به حکومت سابق حالا میگن سهولت شده. ماشاءالله خوب است. سابق بود مال مثال فکر میکردی که 10 روپیه بود حالا 5 روپیه است. هم ارزانی شده. دلار به نور زمان کشیشت همه چیز ارزان شده. یعنی خوبیاش یک گپ است که امی شوقیای سابقه نمانده. دیکور سابق بود از ورا بار شکری واده که می آمدی و خودتان بودین. سر ما نوبت نبود. بازم الحمدلله شکر. میشه. شکر نعمتت افزون کنه، کفر نعمت زکافت بیرون کنه. هر وضعیت باید شکر بکشیم. الحمدلله شکر. خیر ببینی. این اول خبر خوش گفت. از ترخم اینجا میارن در دکان دیگه اشترنگ از چین هم میارن. خودتان؟ خود ما. با چه رقمی میارن؟ والا بارچلانی از میگه آنلاین خریداری میکنیم حالا خب ویزای چین بنده است. مستقیم میارن. مستقیم می هزار. دمی آدرس که میتی دیگه میره. خوب از بارچلانی باز متصل میشه. در دکان دیگه همین هر چیزی که بخواهید در دیکوریشن هست دیگه مثلا آنتن است، اسپری است، دیگه اشترنگ است، اشترنگای رنگارنگ مثل که اون رفیق ما پیشتر منداخت. دیگه چی است دیگه؟ چاین هم هست، چاین خوزمستان. چاین خو است، سیتپوش است، فرش است. دیگه از این بال و بانه تا چراغ و رنگ و کپی کشی همش ان شاء الله. شکر کلش هست. هزار بار شکر. شکر است. خیر ببینی. بسیار خوش شدم که دیدمت همین شوقی دیگه رفته. والا سابق که بود زیاف شوقی بود کسایی بود که در پدرایشان یا دوستایشان در بالا رتبه بود ماش خوبش می آمد تو نبودن. حال هزار بار شکر که می خود مراتی ما نام خدا بسیار شوقی است. شوقی است. نام خدا. دیگه در بخش لیدرشپ ما اونا زیاف شخصی چیستن. شوقی هستند. این موتورهای لوکس خوششان میاد، سیتاشون چرم پوشیدگی باشه، پاک باشه، مقبول باشه، ستاره باشه، کلگی خوش میکنن. خیر ببینی. قربان خودت.
خوش شدم نام خدا قدر مشتری نمیالم که کتمک گپ زدی اونو سو قطار شده کلگی برو که الوا باز کار شد. قربانت. یک جان سپاس. خوش شدم. براتون خبرت گرفتم با عزت قربانت. باشی قربانت. امی بلند منزل از وقتی که دکانه از او 3 ساعت سابق خوص بوده نه باز چه کرامتین دیگه فعل حالا ما کرامت اینجا. ما کرایش پرسان نمیکنم باز دیگه گپ نشم که بسیار گپام برای از همین خاطر قربانتم. خداحافظ. تشکر. خداحافظ. تصویرها رو باز ببینین از اینجا این حالا ببینین. خداحافظ. خدا برستی که یه هفته و یک رقم میچسبه کنه مشترش دو غلو آره که میگن در جانم اونمو رقم میچسبه. ما کت بزرگای پل محمود خان ششتیم. بزرگای پل محمود خان که یعنی تو کسی نیست که یک دفعه موتر خود که موتردار بوده ایجا ناورده باشه یا خبر نباشه که در پل محمود خان چی کارا میشه و چی گپا میشه. نام خدا همراه ایسا پیشتر صحبت کردیم. لالایم دست راستم است این طرف هم شیشتن اما بزرگ در اینجا آجی صاحب دیگه است که شیشته در پالیم همراهش یک معرفی شدم باز همراه رفیقای دیگه هم گپ خواهد زدیم. آجی صاحب خسته نباشی پیشتر یک قصه شخصی کردیم این حال کمره مقصد روشن است. صحتت خوب است؟ شکر الحمدلله. جانک جور است؟ مریض نیستی. خیرت است. همین که نفس میکشیم شکر صحت ما خوب است کلان گفت. شکر الحمدلله. بشک. یک معرفی خوب بکو خدا. ما نام ما سید میرجان ولایت پکتیا ولسوالی جوجی پلن در نوی 8 در چیز میشینیم در بنیسار. در بنیسار. در بنیسار. خیر ببینی اینجا دیگه این رفیقای دیگه هم که کت شما هستن اینجا کار بار میکنن. یکی است بزرگوار کلانی ما مشر سرای شماموت نام داره. این بیادر ما پرزپروش است از پدر یکی است بیادر پرزپروش است از پدر اینجا دکاندار است. مسخد اپلیمت خان یک 20 سال میشه که ما کلیش کاربار میکنیم. آلیان که کلشان از پدر کار میکنن چقدر سرمایه جمع کرده باشن اونم آدم بگوی اول چون خندک است. بگو که تا بالا چقدر سرمایه جمع کردی دیگه که از پدر کردن. سرمایه خوی تو از خوردن است دیگه جمع کردن از خوردن است دیگه تو سرمایه نیست که تو بچت کنی. همه در دکانداری مصرفا زیاد است جواز مالیه کرا شاگرد دیگه پا زیاد است. یه چیز نپسنداز نشده و می پسنداز دیگه می خانه را که نگاه کنی از دیگه پسنداز کلان نیست دی شرایط بدون از اون نمیشه. نه دیگه تو پسنداز کلان نداره. صحیح خیر باشه گفت به خاطر که کل از پدر گفت به نمایندگی پدر گفتن از لالایم پرسان کردم. حاجی صاحب امی پل محمود خان سابقه خود پل محمود خان که اینی کسایی که مثلا اینجا دکانا بود ورکشاپ سابقهش برای ما بگین و دیگه در کابل از سابق به این طرف در کجاها مثلا بسیار نام داشت که کسی موترش خراب میشد میبرد و ورکشاپ جور میکرد یا در سرایای مشهور سرای خود دمی سرای چیز بود دمی سرای پیرکمشر یک سرای شوبه بود اینجا موترای خورده جور میشد دمی چکورک یک سرای اینجا بود یکی بود همونطور یک باشچگک بود مخزن او بود عالی 20 سال میشه که جور شده. یعنی از خود کسایی که جمستری هستن کار موتر میکنن این یاد که از 20 سال به این طرف هستن. یکی است از 20 سال اون طرف است او که بود در وقتی کارمل در وقتی نجیب اونجا چیز بود سرایا بود موترای کلان در کلچه جور میشد. یعنی تو نیست که حالا کسی نو مستری شده باشه از اون سابقات دیگه در وطن ما بوده امکانات بوده سرایا بوده کلش سرایا بود مستریا بود پرزپروشا بود در جاده کلش پرزپروشی بود در پلیمت خان کم بود مستریا بود مسخد پرزپروشی در جاده بود. خودت هم آیسه مستری هستی؟ نه مستری نیستم نه دیروار است. دیروار است. پرزپروش هستیم ده پتن. خب کدامش نان زیاد داره مستری باشی پرزفروش باشی چه رقم دریور باشی
این سوال از وکیل ما. وکیل صاحب نامتان بگو باز جواب بده. با پشتو بگم پشتی فارسی لهجه‌دار گپ بزن بسیار مزه میده که پشتو را میفهمی. خب فارسی را که پختو هم وقت که پختو وقت گپ نداره دیگه. اسم ما حاجی شاموت است، سابقه داره از پل محمود خان که خودم شاگردی را و استازی را دمینجا ختم کردیم تا باله. شاگردی و استازی را اردوش دیگه کسی نیست دیگه بغیر شاگردی و استازی شاگردی را ما اینجا کردیم از دوران کارمل گرفته تا نجیب بعد از مصاب بعد از 22 سال شد اینجا استازی را شروع کردیم. تو 7 سال شاگرد بودی؟ 7 سال شاگرد بودم. شاگردای حال نه خودم از سند ما 45 سال از ما تقریبا 2 سال شاگرد فارغ شده در 1 سال رفته دکان واس کرده. این ما استاد نمیگم ما که به 1 سال استادی کار کرده. خود ما 7 سال ما شاگردی کردیم او کار کردیم. بعد از دست استاد برآمدیم زدن هم خوردیم هم کردیم بسیار. مگر استاد تابال برش دعا میکنم که حجیاتون هم داره خیر ببینه مرا شاگرد تربیت کرده. به جامعه از پیش بسیار خوش هستم. ما خودم هم کوشش میکنم که یک شاگرد تربیت کنم در جامعه که از پیش مردم خیر ببینه. صحیح باشه. شاگرد صحیح تربیت میکنم. از تو شاگردا تقریبا گفتم که 100 200 برآمده از تقریبا 20 تا صحیح برآمده. ایدگاش کل شوایی رفته. مگرم فعلا در افغانستان موتردارم کم است. فعلا در افغانستان که موتردار بود بسیار کم موتردار و حال هر کس موتر خریده و نمیبینم که استاد است یعنی میگه اینمی میستری استاده کو برش نه کار شکو کار اینمی خراب اینمی خرابی نه شاگردم کار خراب کرده موتردار نوام کار خراب کرده. خودش نمیفهم. میگه اینمی کالای سیاس میستری میگه اینمی را جور کو میگه. حالا میگم بینیتی هم که سیاه کردی دیگه مستریستی. خود ما بسیار تکلیف زحمت دیر کردیم. از ما یک سوال کردی که پرزاپروش خوب باید داره یا مستری؟ جواب ما این مستری و پرزاپروش مثل دکتر و معاینه خانه وصل است سرش. این اردوش وصل است. اگه مستری نباشه پرزاپروش چیزی کردن نمیدونه. اگه پرزاپروش نباشه مستری چیزی کردن. باز یک گپ دیگه حال بر آمده. قربان دکترای راست ما که باز میگه او که تازو اونو رقم. والا که اینمی رقم ازی اینمی رقم کسب ازی مستری چیز داره یا پرزاپروش؟ فایده زیاد. راست بگو. پرزاپروش زیاد داره. مستری حاجی صاحب پرزاپروش از ما منیس یک نظاره‌گر که جا بودیم دیدیم قبول نمیکنه. دلیل تا بگو نه؟ دلیلی که مثلا پرزاپروش یک سرمایه بزرگ میخواه اما مستری یک وقت زمان میخواه. 4 نارنج پلاس داره او که 4 نارنج پلاس خود بیادر روز 4000 میگیره. پرزاپروش بلک ها پیسش بند است اینجا. از ما پرزای ما زایات قبلی داره بعدی داره. مثلا یک پرزای یک چیزی میاری میادش تیر میشه مودش تیر میشه. حالا محترم روز به روز نو شده میره شکر افغانستان آرامی است واردات زیاد است. موترها نو میای موتر که نواد پرزای قبلی میمونه اما از مستری نوآوری شده میره آپدیت شده میره. خلاصال در یک کلمه حاجی صاحب مستری صاحب خوب عایدات داره. بچت است بگو هر چی که شد کلش بچت است. این مقصد برف بام با اوس نپرتو. خو خیر دیگه ما پیشتر خلاص کردیم. بگو شکر. الحمدلله. حالا بگو شکر. این ملکی که ما میکنیم شکر خدا میکشیم. یعنی این ملک ما دیگه طرف رفتن نمیدونیم. این ملک خدمت میکنیم هر چیزی که پیدا میکنیم اونم میخوریمش دیگه بیادر آید پرزاپروش میگیرم ما میگیرم از مردم هم موتورش جور میکنیم. اگه دستات تاش یک 30 تاش خراب میکنیم یک 70 تاش جور میکنیم. حاجی صاحب قناعت کردی؟ ما هیچ متوجه نم مستر کی پاکوال قناعت دا کدی که میگه که پرزاپروش زیاد فایده. نه مستری نه خو ما سرمایه ما بنده به اون خاطر دلار پایین شد دلار بالا شد را بند شد را واز شد مبلای نامد پرزن آمد این کلش آدم چی میگه؟ والا ما چیز نمیگیم دیگه. پرزاپروش که مفاد نداره. دم دلار دی چیزا بسیار توان میکنه. در کلدار راجیس هم در کلدار می بود افغانی ما روش بود از خوب است پرزاپروش. از ما کس ما بلاین از ما مفاد نداریم. او بیچاره روزای جمعه خوب چند فروشی میکنه. دم برف هم خوب زدن کرد. خوب کارو جور بوده. مقصد بعد از رفتن ما اینجا کدام گپ نشه نماز. ما ان شاء الله 28 سال یا 27 سال یا 20 از او بالاتره. در این محله که تیر کردیم من یک برادر من یک دوست. ما فکر نمیکنم کدام گپ شه ما گرفتم. تو بخیر بگم باشه. مقصد جمع باشه. خب این حالا خب گپ رفت سر مستری. آید مستری. خب
حالی دریورای نو یاد چی بگویم؟ اینا که چی میگه؟ بالاترین مدرک عایدات ما بود. چی جان نواد بر چرا میگه دلیل چی است؟ یک موتر آل سر تو بند نلگه این در پتلون دریشی در جانش بود آمد استاده کرد میگه این بلین مرا الا بده او در حال پدلون دریشی مرا چرا مثال میتونی؟ خبری دورتی اینه که مبلین الا بده گفت مبلینش الا دادم که مبلینم بیار استاد این مبلین از 1500 روپیه ما از رشخان برش گفتم که این دلیل گفتم استاد $200 شد ما گفتم باش که چی میگه امی دوسکا چی با شما باکسر میگردانی ما در جیب همونو میپرته ما نیستم این باکسر آواز که ترک تک $200 بر ما کشید میگرفتی؟ حالا ما چی میگم ما بیغم دمی جیب خود ماندم $200 راسن کشید با ما حالا اگه این دریور می بود ای از مبلغ میفهمید که قیمتش چند چیز خود چی میگه این $200 بگی استاد بگی اینو تو دریورا را که گفتم که دریور و میز شاگرد میسری که نو جور شده اینی می خرابی جور شده این تو دریورا پیش ما مه که کار 1000 باشه تک میگه 200 روپیه در کن دیر ندر کن بچه کار یک و او دریور است میفهمه با 200-300 روپیه که اکل نمیگه اینو تو نوبلد دریور نوبلد میستری ما را خراب کرده خلاصه چی کنیم گمش کنم یک کلمه والا در افغانستانی چیزی نمیشه اکال تشویق میکنی که برای مردم خیلی؟ نه او را نمیگم تشویق که در این ملک خود که 1 روپیه پیدا میکنه بله از خدا ایره برش بگیم که نره در این ملک خود باشه و قناعت کنه الحمدلله شکر خدا میکشیم یک چیز را بگو این مستری خوبه چه رقم بشناسیم بگو یک تکنیکش بگو همیشه به خاطر 7 سال شاگرد بودی والا مستری خوبه خو ایره ما برد بگم که همی دریور پیش بره که استاد اینی موتر خراب است او را بر شوارز خودش نگویه که چیسته اینی پای ما خراب بگوش که اینی کلی رو بگه این موتر ما وارث داره او باید ترایی کنه مستری خودش به ما که این موتر وارث چی است اون وقت سایز که اینی مستری خود گرفت یا بچه یک موتر دارن یا از چاردی که طرف خیرخانه میرن باز یک 3 دفعه در زیر دلش میداره یک 3 دفعه هم بیادرش نه مستری رو باید بگو که استاد امی پیش دکترم که بگو دکتر بگو باید من مریض هستم او بگه که بیادر تو که پرسان کنه که سینه مادر نکنه می خود سایز راسن درش می او بدر که چی باید بگو که استاد این موتر ما خراب است امیر ترایی کو چیش خراب است خیر ببینیم بیادر خدا کمتان نکنه وقت ما تمام است خداحافظی کنیم بیاین رفیقای دیگه هم شما می طرف بیاین دمی کامرا بیاین که باز نگوین کسی نمانه بیاین خب تشکر از بزرگای پل محمود خان تشکر از آجی صاحب از خودت از آجی صاحب دیگه ما کوای شو ماړی سوخروي یک شیرینیگه که مزدار بود نه شیرینی را څه کوي خو غرمې ماړی مو سوخروي ډیر خوشحال محبت تمام چیز است زنده باش خیر ببینید خوش باشید ما مطمئن هستم که از این مصاحبه ما هم اگه یاد گرفته من چاش تیار است میخورد یعنی قربان سرت بسیار تشکر بگی یک دعا کو کم تو دعا میکنیم که رب العالمین وطن ما و شما را همینطور امن و امان داشته باشه خداوند همه ما و شما را دلای ما را بیغم داشته باشه خداوند نفاق و بدبختی که در این وطن اسیر از بین ببره خداوند کار و بار و روزگار همه ما را در این وطن با پیش ببره و کامیاب داشته باشه تا نشه که ما از این وطن از دست مجبوریت و بیچارگی چی شویم مسافر شویم خداوند ما را همیشه با اتفاق و با هم و با برادری کامل داشته باشه آمین باشه گزارش ما در اینجا به پایان میرسه این بود گزارش ما از صاحب پل محمود خان بخصوص خداوند یار و نگهدار همه ما و شما